پدرم در حج است، میتونه که اینام من و خویشاوندای دیگرمون حج کنه که به این جواب نه، گفت. از نام آدم زنده نمیشه حج کرد. در یاد دارم یک سال یک آدم تلفن کرد، یک تاجیکستان به زنگ زد، تلفنچهای مایدچه برآمده بود. میگه ما از نام فلانچی حج کردیم، از نام فلانچی حج کردیم. اونو زنده در تاجیکستان گشتن، صحت سلامت. اون خودش حج آمدگی، حج یک بار کرده میشد، حج آدم دیگه عمره خی کرده میشد. از نام فلانچی کردیم، از نام فلانچی کردیم، از نام آدم هایی که نکرد از نام توی هم کردیم گفته است. بعد من گفتم که آخه از نام فلانیش نکردید که چی به این خیلی گفتید؟ گفتم خیلی دلی آدم خرسند کردم ده. نعوذ بالله. خیلی نمیشه، خیلی دعا کردیم، گفتم در حق شما دعا میکنیم ان شاء الله. دعا کردیم، نه که نامی تو حج کردیم، نه که نکرده سقل حاجی درود در مکه ایستاده. نعوذ بالله. افسوس، یعنی خیلی عملهای ما به شریعت موافقت نمی کند، کمبودی بسیار داریم. البته این یعنی وقت طلب میکند تا اینکه آدم اصلاح شود.